سلام و عرض ادب مجدد دارم خدمت شما همراهان همیشگی وبسایت آموزشی کمی. خب توی قسمت ششم قصد دارم آموزش یعنی شبیه سازی یک برج تختی رو انجام بدم. برای اینکه این شبیه سازی کمی بهتر جا بیفته و بهتر با همدیگه انجام بدیم، قصد دارم این شبیه سازی رو به کمک یک آموزش انجام بدم. آموزشی که در نظر گرفتم اینه که یک خوراکی از آب و متانول داریم و قراره به کمک یک دیستلیشن کالم این آب و متانول از هم جدا کنیم. خب قبل از هر چیز ابتدا باید کامپوننت لیستمون رو تکمیل کنیم. متانول و آب. برای فلوید پکیج هم از معادله NRTL استفاده میکنیم. معادله NRTL و ویپر مدلمون رو حالت SRK قرار میدیم. خب قسمت پراپرتیز رو تکمیل کردیم و از اونجایی که هم واکنش و ریاکشنی وجود نداره نیاز به تکمیل این قسمت نیست. برای همین مستقیم وارد سیمولیشن میشیم. خب قبل از هر چیز نیازه که ما جریان خوراکمون رو تعریف کنیم. خب برای تعریف استریممون من نام فید رو انتخاب میکنم، دمام رو 25 درجه، فشار رو 520، مقدار مولار فلو هم 2700 کیلوگرم بر ساعت در نظر میگیرم. برای قسمت کامپوزیشن هم این ترکیب درصد رو به صورت نیم نیم قرار میدم، یعنی یک ترکیب برابر. خب جریانمون تعریف شد به همین سادگی و به قسمت سیپریتور میریم و دیستلیشن کالم رو انتخاب میکنیم. خب دوبار کلیک میکنیم روی دیستلیشن کالممون و اینپوت اکسپرتمون باز میشه. پنجره اینپوت اکسپرت باز میشه. در واقع هایسیس برای اینکه یک شبیه سازی آسون و ساده رو انجام بده، یعنی ما یک شبیه سازی ساده تر رو انجام بدیم و خیلی گیجی نشیم و اذیت نشیم تو شبیه سازی یک برج، از 5 مرحله استفاده بکنه که تو این 5 مرحله تو هر مرحله ما اطلاعاتی که لازمه رو به صورت مرتب و دسته‌بندی شده وارد میکنیم و بعد وارد پنجره اصلی طراحی یک برج میشیم. خب تو پنجره اول لازمه که ما نامگذاری جریان ها رو انجام بدیم. تو قسمت اینلت استریم جریان ورودی و تعیین میکنیم که جریانمون به کدوم سینی وارد بشه. تو بخش استیج تعداد سینی ها رو تعیین میکنیم. تو بخش کندانسور تعیین میکنیم که کندانسورمون به چه نحوی عمل کنه، به صورت کامل کندانس کنه، به صورت جزئی کندانس کنه یا به صورت کامل رفلاکس کنه. خب همونجور که میبینید تا شرایط فرق بکنه. قسمت پایین هم که در مورد ریبویلره و شما تعیین میکنید که شرایط ریبویلر رو تعیین میکنید. قسمت استیج نامبرینگ که نحوه شماره بندی و شماره گذاری سینی هاست که آیا از بالا به پایین شماره گذاری بشن از 1 تا n یا از پایین به بالا. همونجور که میبینید از 1 تا n از پایین به بالا میشه. اون منظر همون تاپ داون باشه. آپشنال ساید درا هم اگر شما نیاز باشه که از یکی از سینی ها یک جریانی رو به صورت دل بخواه خارج کنید، میتونید اینجا تعیین کنید که از کدوم سینی چه جریانی خارج بشه. خب ما وارد شبیه سازی میشیم و این جریان ها رو نامگذاری میکنیم. استریممون فید، تعداد استیجمون 16، جریان ورودی به از خوراک به سینی 11 هم تعیین میکنیم وارد بشه. کندانس انرژیمون رو میذاریم کاندیوتی، یعنی کندانسور رو به صورت فول میذاریم و نام دیستلیت رو برایش انتخاب میکنیم. برای این پایین قسمت اینجا هم میذاریم رپ دیوتی
و باتوم لیکویدمون رو میذاریم نامگذاری میکنیم به صورت باتوم. خب همونجور که میبینید بعد از اینکه این موارد رو تکمیل کردید گزینه نکست فعال میشه. نکست رو میزنیم و به پنجره بعدی میرسیم. توی این پنجره شما نوع ریبویلرتون رو تعیین میکنید که از چه نوعی باشه. چون خب ما میذاریم رو همون حالت دیفالت خود هایسیس باقی بمونه و وارد مرحله بعد میشه. توی این مرحله شما باید فشار بالا و پایین برج رو تعیین کنید. منظور از فشار بالا فشار کندنسور و منظور از فشار پایین فشار ریبویلر. خب برای فشار بالای برج با مقدار 4.9 بار یا همون 490 کیلو پاسکال، برای برای افت فشار کندنسور مقدار 10 کیلو پاسکال، برای فشار ریبویلر مقدار 520 کیلو پاسکال و افت فشار هم برای ریبویلرمون در نظر نمیگیره. وارد مرحله بعد میشیم. توی این مرحله شما به صورت اختیاریه، یعنی شما میتونید تعیین کنید یا تعیین نکنید. اگر تعیین بکنید این مقادیر رو به هایسیس کمک میکنید که یک محاسبه دقیق‌تر و یک شبیه سازی بهتر انجام بده و اگر انجام ندید که خود هایسیس خودش انجام میده. این مرحله شما تعیین میکنید یک دمای تخمینی برای کندنسور و ریبویلرتون تعیین میکنید. مثلا برای کندنسور من اینجا مقدار 120 درجه سانتیگراد رو تخمین میزنم و برای ریبویلر هم 160 درجه سانتیگراد. بعد از اینکه این قسمت تکمیل شد کلید نکست رو میزنید. توی این قسمت شما باید اسپک ها رو تعیین کنید. برای ران شدن هر برجی نیاز به تعریف 2 اسپک است که خب شما میتونید اینجا اسپک رو تعیین کنید اگر اطلاعات رو دارید، یا اینکه وارد پنجره اسپسیفیکیشن بشید و از اونجا اسپک مورد نظرتون رو وارد شبیه سازی کنید که میتونید از اینجا مستقیما واردش بشید و حالا یه سری شرایط داره و حالا درو پروداکت رو تعیین کنید و حالا چیزایی که اینجا وجود داره رو، یا اینکه نه دانو بزنید و وارد شبیه سازی شید و بعدا اینا رو تعیین کنید که ما این کار رو میکنیم. خب پنجره‌ای که شما الان مشاهده میکنید همون پنجره‌ای که قسمت اول تکمیلش کردیم و اگر نیاز به تغییر داشته باشه شما میتونید اینجا تغییرات رو اعمال کنید. اگر هم که نه خب دست بهش نمیزنیم و پنجره‌های دیگر رو بررسی میکنیم. خب تو تب دیزاین ما چند تا زیر مجموعه داریم که کانکشن، مانیتور، اسپک و حالا چند تا ساب کولینگ و نوته که خب مهمترین بخشی که الان میخوایم بهش بپردازیم مانیتور و اسپکه. خب تو مانیتور شما میتونید اسپک هایی که تعیین شده و اسپک هایی که فعاله رو مشاهده کنید. همونطور که گفتم برای شبیه سازی و ران شدن برجتون برای اینکه کانورج بشه نیازه که 2 تا از اسپک ها اکتیو باشن، یعنی نیاز به 2 تا اسپکه تا درجه آزادیتون 0 بشه. اگر اسپکی بیشتر تعیین کنید حالت منفی ایجاد میشه، حالا به تعداد اسپکی که تعیین کردید منفی اضافه میشه و درجه آزادیتون یه عدد منفی میشه که نشون میده تعداد اسپک هایی که تعریف کردید بیش از حد مورد نیازه و در واقع اوور اسپک شده. خب و اگر حالا تعداد کمی ارور میده، خب اگر حالت اکتیو اینا رو خارج کنم و اسپک مثلا تعریف نکنم یه عدد مثبت رو به من نشون میده که نشون دهنده اینه که شما نیاز دارید به تعریف اسپک و حداقل باید 2 اسپک رو تعریف کنید. یعنی تعداد 2 اسپک حداقل که نه، یعنی دقیقاً 2 اسپک رو باید تعریف کنید. خب ما اینا رو از حالت اکتیو خارج میکنیم و اسپک هایی که نیاز داره خودمون تعریف میکنیم. برای اینکه اسپک تعریف کنید شما میتونید از این قسمت اد اسپک رو بزنید یا به پنجره خود اسپک وارد بشید و از اینجا اد رو بزنید. خب اولین چیز همون رفلاکس، ما خود رفلاکس رو تعیین میکنیم. برای اینکه این اسپکمون تعریف شه تو رفلاکسمون رو روی کندنسور و به حالت جرمی میذاریم، مس میذاریم و مقدار 1.2 براش در نظر میگیریم. تو قسمت سامری حالت اکتیو و
فعال میکنید و حالا یه سری کارهای، یه سری گزینه‌های دیگه وجود داره که حالا میتونیم تلورانس رو تعیین کنیم و حالا موارد دیگه که خب حالا بعداً اگرم فرصت شد ما به هر کدوم از اینا میپردازم. خب این از اسپک اوله. درجه آزادیمون 1 شد و باید یک اسپک دیگه هم تعریف کنیم. اسپک بعدی رو من میخوام درو اسپک رو تعریف کنم. درو اسپک پیداش اگر با کوشش درو ریتر خب ببخش من همون درو ریت رو بخواستم تعیین کنم. خب درو ریت در واقع همون ریت دیستلیتمونه که میایم حالا تعیین میکنیم براش که کالممون دیستلیت کالممون یعنی خروجی مربوط به کالممون خروجی بالای راکتورمون به صورت مس و مقدار 4.5 4 رو انتخاب کنیم، یعنی این مقدار از بالای برجمون بتونه امکان خارج شدن داره. خب این اسپک هم به حالت اکتیو در میاریم که خب اکتیوه و میبندیم. همونجور که میبینید برجمون کانورت شد. برای اینکه نتیجه شبیه سازیمون رو مشاهده کنیم به سربرگ ورکشیت میریم و خب شرایط استریم های ورودی و خروجی رو میتونیم اینجا مشاهده کنیم و از قسمت کامپوزیشن هم مقدار کامپوزیشن هایی که تو هر یک از جریان ها وجود داره رو مشاهده کنیم. خب چیزی که اینجا ما الان مشاهده میکنیم اینه که توی قسمت دیستلیتمون مقدار 93 صدم متانول داریم و 6 صدم هم آب، اما تو بخش پایینی برجمون مقدار 1/1000 متانول و 99 صدم آب وجود داره. خب همونجور که میدونید برای اینکه به این مقدار برسیم باید انرژی خیلی زیادی رو مصرف کنیم که خب به صرفه نیست. برای اینکه تعیین کنیم مقدار مثلا متانول از پایین برج به چه مقداری برسه و چه مقدار خارجی بشه باید اسپک تعریف کنیم و از اسپک ها کمک بگیریم. برای اینکه این مثلا الان من اینو کمتر کنم برمیگردم به سربرگ دیزاین اسپک اینو دوتا اسپک رو حالت اکتیو من خارج میکنم، برمیگردم به اسپک و اد رو میزنم. از قسمت اسپک ها کالم کامپوننت فرکشن رو انتخاب میکنم و برای بخش کندنسور مول فرکشن لیکوید مقدار مثلا 96 صدم رو تعیین کنم که میگم مقدار 96 صدم مولی جزء مولی از قسمت کندنسور امکان خارج شدن داره. کامپوننتی هم که در نظر میگیرم متانول. خب الان یعنی تعیین کردم متانول خروجی از کندنسورم 96 صدم جزء مولی باشه. خب اسپک بعدی که تعریف میکنم دوباره همون، چون نیاز 2 تا اسپک تعریف کنم، اسپک بعدی هم دوباره همون کالم کامپوننت فرکشن انتخاب میکنم و تعیین میکنم که از قسمت وی بویلر مول فرکشن لیکوید 200 مقدار 200 متانول خارج بشه، یعنی متانول خروجی از ری بویلرمون 200 باشه، یعنی حد اکثر 200. خب اینو میبندم و همونجور که میبینید برج سریعا کانورت شد و دوباره برمیگردم به تب ورکشیت قسمت کامپوزیشن و نتایج بررسی. خب همونجور که مشاهده میکنید ما یک مقدار معقول تری رسیدیم، دست پیدا کردیم و همونجور که میبینید 19,000 مقدار خروجی متانولمون از ریبویلر پایین یا همون پایین برجه و مقدار بالای برجمون هم 97 صدم شد که حالا شما میتونید با این عدد بازی کنید و
به یک شبیه سازی دقیق تر برسید. تب بعدی تب پرفورمنس یا ریزالتمونه که خب برای اینکه یه گوشه چشمی هم به این تب داشته باشیم ما به قسمت پلات میریم و ویو گراف رو میزنیم. همونجور که میبینید الان دمای این نموداری که به ما نمایش داده دما نسبت به هر سینیه، یعنی دما رو تو هر کدوم از سینی ها مورد بررسی قرار میده که میبینید یعنی هرچی پایین برج میریم دمامون هم افزایش پیدا میکنه و حدودا به 150 درجه سانتیگراد کمی بیشتر میرسه. خب یا مثلا میتونید شما فشار رو تعیین کنید و ویو گراف رو بزنید و همونجور که میبینید با پایین رفتن، یعنی هرچی به پایین برج میریم فشارمون هم افزایش پیدا میکنه. چیز دیگه ای که بخوام براتون نمایش بدم، شما میتونید حالا به جای اینکه گراف رو ببینید تیبل رو ببینید و به این صورت تیبل رو مشاهده کنید که میبینید سینی 16 و یعنی بیشترین فشار توی انتهای برجه. خب طبیعیه و درسته، این یک مسئله درستیه. چیز دیگه ای که بخوام نمایش بدم بهتون، میتونیم حالا مثلا کامپوزیشن ها رو بررسی کنیم که خب همونجوری که میبینید مقدار متانول توی انتهای برج کاهش پیدا میکنه و مقدار آب در انتهای برج افزایش پیدا میکنه که حالا شما میتونید برای اینکه دقیقاً این موارد رو بررسی کنید به صورت تیبل اینا رو در بیارید و خب میتونید اینجا پراپرتیز رو بزنید و حالا تعیین کنید که حالا بر اساس مولی نمایش بده، جرمی نمایش بده، فازی که قابل نمایش باشه چه فازی باشه و اصلا کدوم کامپوننت ها رو به شما نمایش بده. حالا میتونید انتخاب کنید. نکته دیگه ای که فکر کنم باقی بمونه نیست. حالا مثلا در مورد این قسمت هم شما میتونید تمام بگید که کل ستون رو بررسی کنه، حالا سینگل تابر که هیچی، فرام تو حالا مثلا مشخص کنید که از سینی فلان تا فلان مثلا مورد بررسی قرار بده. دیگه حالا سامری برگردیم ببینیم چیز خاصی باقی میمونه بگم. کالم پروفایلز که حالا میاد مشخص میکنه فشار هر کدوم از سینیان، دمای هر سینی و حالا موارد دیگه. فید و پروداکت هم که به همین شکل نمایش میده جریان خروجی به کدومه و چه جریان‌های خارجی میشن. در مورد کندانسار و ریبویلر هم میتونید اطلاعات رو پیدا کنید، از این طریق مشخص میکنه کندانسار توی چه دمایی داره کار میکنه، فشارش چه مقداره و چه انرژی نیاز داره. در مورد ریبویلر هم به همین سبک، همونجور که میبینید تقریبا دمایی که برای ریبویلر انتخاب کردیم 160 درجه نزدیک به این دمایی که داره کار میکنه. دیگه چیزی باقی نمیمونه در این مورد و خب چیز خاص دیگه باقی نمیمونه. من این بخشو میبندم. حالا در مورد تب‌های دیگه شما پارامترز اینجا در مورد خود هر یک از سینی هاست، پروفایل در مورد سینی هاست که میتونید حالا تعیین کنید این شرایط رو و خب ببینید شرایط هر سینی به چه نحویه. استیمیت که میاد تخمین میزنه مثلا مقدار کامپوزیشنی که روی هر کدوم از سینی ها وجود داره. مثلا روی سینی 3 چه مقدار متانول داریم و چه مقدار آب، که همون چیزی بود که توی بخش پرفورمنس بررسی کردیم. افیشنسی که میاد افیشنسی رو بررسی میکنه. سالور که میاد تعیین میکنید شما
میزان تلورانستون و اینکه مثلا هایسیس به چه نحوی محاسبات رو انجام بده، دمپینگی که اتفاق میفته به چه حالت باشه، اداپتیو باشه، فیکسد باشه، آزوتروپیک باشه، که حالا در مورد اینا من بعداً دوباره توی ویدیوهای بعدی صحبت کنم، چون در مورد برج باید کمی بیشتر صحبت کنیم چون بیشتر کار داره. من فعلا کلیات رو گفتم و یک شبیه سازی اولیه انجام دادم. در مورد این جزئیات بیشتر بعداً صحبت خواهم کرد. و تب دیگه که باقی بمونه تب اینترنالز که مربوط میشه به هر سینی. شما مثلا ادنی رو بزنم، مثلا تعیین میکنید که مثلا سینی شماره 1 تا شماره فلان از چه نوع مدلی باشه، نوع این که مثلا به صورت سینی باشه یا پک باشه برجتون. خود هر سینی اون حفره هایی که وجود داره رو هر سینی ما بی نهایت مدل داریم برای هر سینی که حالا مشخص میکنید که اون مدل های حفره هایی که وجود داره رو هر سینی به چه شکلی باشه، که سیو باشه، بابل کپ باشه یا مدل های مختلف دیگه باشه، که نیاز داره که یه اطلاعات خیلی جامع داشته باشید برای شبیه سازی یک برج. و خب این دیگه مسئله شبیه سازی نی، مسئله دانش فنیه. قسمت ویو هم بزنید که خب دیتیل دیزاینش وا میشه و خیلی جزئی و دقیق‌تر شما میایید شرایط رو تعیین میکنید که خب اینا دیگه شبیه سازی نیست، در واقع شبیه سازی هست در واقع، ولی خب بیشتر از اون که شبیه سازی باشه علمیه، یعنی نیاز به یک دانش بالا داره. خب ما اینو میبندیم. نکته دیگه که باقی بمونه نیست، فقط یک نکته من قبلا هم توی ویدیو شماره 2 بود فکر کنم یا 3 بود در موردش صحبت کردم که یک برج داخل یک ساب فلوشیته. منظور از اینه که الان شما این برج رو انتخاب کنید، ساب فلوشید رو بزنید، وارد خود برج میشید و شرایط یک برج رو میبینید. علتش اینه که این کارو کرده اینه که برای اینکه PFD که دارید طراحی میکنید خیلی به هم ریخته نشه و تجهیزات برج به صورت یک فلوشیت در نظر گرفته شده و اگر شما نیاز باشه اینجا تغییرات هم بدید میتونید وارد ساب فلوشیت برج بشید و تغییرات رو انجام بدید. اگر هم نیاز نباشه که برمیگردید به PFD اصلی. خب نکته باقی نمیمونه. در مورد برج ها حتما خودتون، یعنی بیشتر از اون که نیاز به شبیه سازی باشه، نیاز به دانشه که در مورد سینی ها، انواع پک و کندانسور و ریبویلر خودتون تحقیق کنید تا اطلاعاتتون برای شبیه سازی بیشتر بشه. ممنون که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید و ویدیوهای بعدی احتمالا یکی دو مورد دیگه در مورد خود همین برج ها با هم صحبت خواهیم کرد و مثال هایی رو بزنیم و بعد وارد بخش های دیگه بشیم. فعلا تا قسمت بعدی.